بینندگان بسیار عزیزم، السلام علیکم. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم و بسم الله الرحمن الرحیم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. صدق الله العظیم. بینندگان بسیار محترم، آرزومندم که بعد از سپری شدن عید سعید و ایام عید گذشته ساعت کامل جان جور و دید همه دوستا با غذاهای لذیذ و شیرینیباب، کیک، کلچه و همه، خدا کنه که آماده ازی باشین امروز که بخیر یک مضمون، یک سابجکت جدیدی را که ما امروز بر شما انتخاب کردیم که از این شما امروز بهره مند شوید. آرزومندم که با دقیق بشنوید و هم کوششی باش همیشه که آنچه که میشنوین چی از این جانب و از هر اسپیکر دیگه بر حتی در مساجد و خطبه ها میره، باید بر خانه های خود دوباره بر شب که میشه بر دوستا، بر اطفال و عزیزان و اولادها یادآوری کنی. همچنان کسانی که خودش یعنی علاقمند است تکرار کنه با خود، زیرا هر سپیکر چیزی که برای شما میاره و یا میگه او خالی از مفاد معنوی و اخروی نمی باشه. حتما شما از او مستفید میشین. او برای آینده عمر و آینده زندگی یک به اصطلاح نقش بسیار مهمی داره می داشته باشه. خب امروز هم طبق معمول یک در پروگرام تان که پروگرام ایمان و مومن است و در پلوی از این مضمونی را که من انتخاب میکنم ارتباطش به می ایمان مومن می باشه همیشه. اگر مستقیم سر نام یاد نمیگیرم ولی از گفتارم براتون معلوم میشه که همه روی مسئله ایمان داشتن و مومن بودن است، زیرا خداوند مومنین بسیار دوست می داشته باشه و مومنین البته قشر بسیار نزدیک قلب است. اگر ما بگوییم دین ما در مجموع اسلام این هم پوشش اول است، بعد از او پوشش دومش که است که نزدیک به قلب میشه ایمان داشتن است دیگه، مومن بودن است. خب هر کسی مسلمان نام گذاری میکنه برای خود، اما میتونه که مسلمان هم باشه، اما اگر در مسلمانیت ایمان نمی باشه یا ضعیف می باشه در حقیقت دیگه بیکاره خواهد بود. خب دیگه این پروگرامی که امروز ما خدمت شما البته که بیرونویس کردیم و سر یک ساعت فکر کردیم، ما خدمت شما بسیار به یعنی علاقه خاص تقدیم میکنم. امیدوارم که این درست به گوش بشنوید. آنچه که میبینید در بالا طرف دست راست شما در هایلایت سرخ نوشته سیاه در اونجا نوشتیم که تکبر و تواضع. این تو موضوعی است که ما سرش امروز بحث میکنیم و تماما یعنی معلوماتی که برای یک طی باره هست و برای شما امروز تقدیمش میکنم، چی از نظر دینی، چی از نظر علمی و چی از نظر یعنی نتایجی که یعنی چی دستاوردی داره
از نظر دستاوردش. خب تکبر عبارت از اظهار برتری و بالانشینی بر دیگران است. یک نفر که خود بلند احساس میکنه بدون یعنی شناخت خود، بدون وزن، بدون قضاوت، بدون از اینکه چیز باشه در نظر بگیره، یعنی شخصیت و دیگه چیزا رو یه خود بر خود برتری فکر کنه و نموز که این تکبر است دیگه و خودداری و از پذیرش حق یعنی هم دوری می داشته باشه و یا خود بزرگبینی تکبر یعنی بزرگبینی احساس میکنه. تکبر در لغت به معنی تعظم یعنی خود را بزرگ پنداشتن آمده. بعضا کبر و استکبار اردوی ازی در هم یعنی در یک معنا اشاره شده به صورت یکسان و هر دو نام همیشه به کار برده میشه، ولی بعضا میان کبر و تکبر هم یک فرقی هسته که من امروز اگه بتانم خدمت شما رو هم چیز میکنم. خب بازم طور ساده که کبر امر باطنی و حالت نفسانی انسان است که در اونجا به اصطلاح دینامتر سرشت هست دیگه و تکبر به تمرات امو امر باطنی به صورت افعال کردار یعنی به اصطلاح اکت انسان چی رقم اکت میکنه یا چی رقم به سری کردن به تبارز نشان دادن و چیزا این خود معلوم میکنه. و معنی اصطلاحی کبر از یکی از صفات نکوهیده نفسانی است که شخص دارای همچون صفت متکبر نامید همون رقم که نمی باشه ایره به نام متکبر باز میگن. همین چیزی که اگه انسان داره همین قسم عمل میکنه، همین قسم برخورد میکنه، اون باز نامش هست که متکبر. او خود در برابر همین یعنی مخاطب کسی که با کسی که صحبت میکنه یا در مجلس با چند نفری در برابر همین مجلس و کسی دیگه مخاطب خود بزرگ احساس میکنه، یک قسم منی که ما یک چیز هستم و همه دیگر از نگاه همین فکر کودنی خود حقیر میشماره، یعنی پایین فکر میکنه، میگه که ما با دو جمله گپ چوبش میسازم. خب تکبر از ماده کبر و از آن حالتی که در انسان است به سر خودپسندی خود را بالاتر و بزرگتر میداند و میبیند. این به چشم خودم میبینه که کی هستم. دیگه مترادف ای واژه تکبر عبارتند از خود بزرگی، خودبینی، خودپرستی، خودخواهی، البته هم بگم وقت با غیرت شمردن، غرور، لاف، بزرگمنشی و غیره چیزایی که در مجلس در صحبت از دوستا میشنوین باید در اینجا فکر کنین که چیز صحبتی که میکنه میدانین رای دوی که چی میگه، از کجا به اصطلاح گزو بر میکنه، اکتش میبینین. همه روی هم رفته در اونجا این تکبر خود ظاهر میسازه، چون یک چیز است که مجبور است خود در ظاهر بسازه. تکبر یعنی این که یک شخص خود مافوق دیگر میبینه و معتقد میشه که به ما برتری گرفتم، یعنی یگان نفر که جناب آجی صاحب، جناب فلانی های تو یک رقم او خود احساس میکنه یک زرگک
دیگه دو وقت یا با گپش یک ذره که آدم قبول میکنه والله گپ خوب زدی درست گفتی دیگه دی وقتی بسیار خوشحالی احساس میکنه. این خوشحالی یک متکبر در سو وقتی است که کسی کوری یک ذره توصیف کنه قماندان صاحب جناب فلان با وجودی که در این به او ارزش نمی داشته باشه. خب هر صورت این یک علامات شناخت تکبر است. تکبر از سه چیز البته فهمیده میشه یا ساخت، یعنی آدم میدانه. اول کسی که خود به یک مقامی طویل تمویل میده که من اینطور بودم یا پدرم اینطور بود یا ما اینطور هستیم. دوم که به یک مقام قائل شد و کسی دیگه هم طرفش قبولش کرد، در این وقت است که خود احساسات درونی بالاتر میشه، استکبار میکنه. و دیگه ایش که وقتی که خود بالاتر فهمید، یعنی که من قبول شده استم یک امیر رقم هستم دیگه، بازی بسیار احساس خوشحالی میکنه و در اون وقت مخاطب یگان جملات خوبه میگه. اما در غیر از او اگر شما با یک کسی صاحب جان و چیزا نگوین، یعنی بالاتر بانودار احترام است که آدم باید بر کسی یک احترام بگذاره، اما یک ذره آدم چیز میکنه با شخص فرق میکنه و شخص متکبر از او استفاده چیز میکنه و یعنی در غیر از او باز این متکبر گپای زشت باز میاره. این یک گپی پیدا میکنه که باید تو کم شوی. یک علامات چیز است، تکبر است. و تکبر یک احساس غیر منقول منفی صفت است. چون این احساس زمانی اسم میشه که در گفتار، در حرکات آنچه که عرض کردم، در اعمال دروغ یا مثلا یک چیزی ره، یعنی برخوردهای فردی مجرد همون رقمی یا نمایندگی از قوم میکنه یا نمایندگی از فامیل میکنه یا یک چیزی، یعنی مگم به صورت گردن کش، به صورت یک مفتخریت پوچ زورگویی میکنه در بعضی موارد. گپایی که اگر کم ذره چی شوه حتی به جنگ و چیز مبراه. خب هر صورت دیگه این رقم که یعنی عکس العمل باز که میکنه، اون وقت شما بدانین که انسان در وجودش تکبر ریشه کرده و ای از میوه شالی نوش جان میکنه و ای بسیار حالت تخریبی رو میاره دیگه. و این در مجموع باز همو اعتقادات و افکار و همو افراد مخاطب یا جامعه به یکم در حقیقت تاثیر میکنه، خراب میسازه. خب متکبریت یا عمل تکبر بالای مردمان تاثیرگذار هسته. این یک مرضی است که چی از مثلی که ما ژنتیک میگیم که یعنی مثلا یک نفر از طرف پدر یا از رقمی یک تکلیف بلد پرشر داره یا شوگر ما فکر میکنیم، یا یک احساس یک انسان به خصوص باید میگیم از پدرش هم مطور بده، یک او رقمش هست. یک یامیست که ای در داشتن قوم زیاد، داشتن یک پدرش یک رتبه داشته، یک ترتیب به او بازی این دو عامل می داشته باشه. یکی عامل است که دزاد نفسانیش هست آنچه که عرض کردم، یکی است که عاملی هست که یعنی تاثیر به شکل از سر است. یک مثلا یک مرضی که ما ریزش گپا میگیم ساری است. این خود همی تکبریت هم ساری است هم ژنتیک است دیگه. این از در وقتی شناخته میشه که انسان با یک کسی برخورد میکنه و یا ایست که
ببینین که از چی صحبت میکنه. هر کسی که خود برتری نشان داد در همه مسائل و طرف مقابل کمتر نظر انداخت و در جای بی مورد حساب کنه، ایش علامات تکبر است. و تکبر بسیار چیزایی داره که یعنی که عذابی داره که ایرا ما بعضا در بخیر بر پلویتان میتون بعد از وقفه خدمت شما بازی تقدیم میکنم انشاءالله. با ما باشید.